خب بچه ها این چیه؟ جایزه چی؟ آفرین. گفته بودم هر کی توی امتحانات پایان ترم نمره خوب بگیره بهش جایزه میدم. اما همتون منو غافلگیر کردید و نمره‌های خوب آوردید. حالا این شما اینو این یه جایزه. چیکار باید بکنیم؟ قرعه کشی میکنیم. اسم هر کی در اومد جایزه رو میدیم به اون. موافقین؟ بله. پس بیاین اسماتون رو این برگه ها بنویسین، بعد بندازید توی این ظرف تا قرعه کشی کنیم. امیرحسین اسکندری، تشویقش کنید بچه‌ها. امیرحسین بیا پایین.